چرا با وجود مصرف این همه شیر و ماست باز بالای 40% افراد بعد از سن 50 سالگی دچار پوکی استخوان میشن و این مورد در خانم‌ها بیشتر است؟ من دکتر جواد عباس‌زاده هستم، متخصص طب سنتی و میخوام در این ویدیو برای شما این سوال رو جواب بدم و درمان پوکی استخوان رو به روش ساده و خونگی توضیح بدم. سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط با هر نژاد و قومیت و زبان در هر جایی که هستید. بین استخوان و خون تعامل بسیار سازنده است. وقتی که خون ما دچار کمبود برخی از املاح بشه از استخوان کنده میشه و وارد جریان خون میشه و زمانی که در خون مواد غذایی کافی و املاح باشه استخوان نیاز خودشو جذب میکنه و شروع میکنه به ساخت بافت محکم خودش. شاید شنیدین خانوم ها بعد از بارداری یا چند بارداری دچار پوکی استخوان میشن. زمانی که کمبود کلسیم در بدن مادر باشد جنین برای ساخت استخوان ها نیاز به کلسیم داره و این کلسیم رو به دستور مغز از استخوان‌های مادر میکنن، وارد جریان خون میکنن تا به جنین برسه و ساخت استخوان‌های جنین شکل بگیره. بنابراین مادر دچار کمبود کلسیم میشه و بعد مادر دچار پوکی استخوان میشه اگر کمبود کلسیم اون جبران نشه. در استخوان 3 عنصر خیلی مهم اثرگذار برای استحکام استخوان. اولیش کلسیم هست، دومی فسفر هست، سومی ویتامین دی. شاید شنیده باشین کلسیم چیست؟ کلسیم در واقع همون آهک هست که در پی ساختمان به کار می بردن در زمان قدیم برای استحکام بنای ساختمان و استحکام پی ساختمان. و در بدن ما هم استخوان‌های ما که بار و وزن بدن ما رو تحمل میکنن یعنی به وسیله کلسیم محکم میشه. چطور در بدنمون کلسیم رو تأمین کنیم در ادامه این ویدیو بهتون خواهم گفت. لایک و کامنت فراموش نشه و اگر ما رو سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب کنید تا زندگی سالمتری رو با همدیگه تجربه بکنیم. منبع کلسیم خاک هست. خاک منبع کلسیومه و از دل خاک کلسیم وارد سیستم چرخه حیات میشه، وارد گیاهان میشه و از گیاهان وارد بدن حیوانات میشه و از بدن حیوانات وارد بدن انسان میشه. بنابراین مواد غذایی که سفت‌تر هست مثل بادام، مثل گردو، مثل کلم، مثل کنجد، اینها سرشار از کلسیم است. کلسیم زیادی داره. برای تأمین نیاز بدنمون به کلسیم میتونیم از این مواد استفاده بکنیم. نیاز روزانه یک انسان بالغ حدوداً 1000 میلی گرم کلسیم هست و این کلسیم رو از منابع غذایی بایستی دریافت بکنه. در رژیم غذایی اکثر افراد شیر و ماست وجود داره و خیلی ها فکر میکنن با مصرف شیر و ماست میتونن کلسیم بدن خودشون رو تأمین کنن، غافل از این که شیر و ماستی که در لبنیات وجود داره، لبنیات های بازاری که امروزه در اختیار مردم قرار داده میشه، اینها تأمین کننده کلسیم بدن نیست و به همین خاطره که اکثر افراد دچار کمبود کلسیم میشن. بنابراین برای تأمین کلسیم به منابعی که گفتیم حتما بایستی مراجعه کرد، مثل کنجد. شبها 1 نلبکی مصرف بکنند. کنجد خام اگر با پوست باشه بهتر. بادام رو 14 عدد استفاده بکنید. بهترین حالت مصرف بادام اینجوریه که 1 دانه مثل آدامس بجوید، شیرش در دهان خارج بشه و بعد قورت بدید. این بیشترین جذب رو میتونه داشته باشه. سبزیجات و میوه‌جات هم منابع خوبی برای کلسیم هستند، ولی در منابع حیوانی هم کلسیم وجود داره.
استخوان‌های گوسفند، کسانی که کمبود کلسیم در بدنشون زیاد هست میتونن آبگوشت، یک غذای سنتی هست، این رو درست بکنن. حتما با استخوان‌های گوسفند، یعنی دنده های گوسفند اگر باشه بهتره، چون دنده ها پر کلسیم هست و بذارن 5 ساعت 6 ساعت آرام آرام بپزه و کلسیم اون استخوان ها وارد آبگوشت بشه و با خوردن اون آبگوشت در واقع کلسیم بدن تأمین خواهد شد. منبع بعدی کلسیم کشک هست. کشک که یک غذای سنتی هست و به روش گذشتگانمون درست می شده. در واقع الان هم در خیلی از مناطق دنیا این محصول وجود داره و از ماست و از کره در واقع عصاره گیری میشه و یک محصولی به دست میاد به نام کشک که باهاش اشکنه درست میکنن یا غذاهایی درست میکنن که اون هم سرشار از کلسیم هست. منبع بعدی کلسیم پاچه گوسفند هست. پاچه گوسفند که در کله‌پزی ها هم موجود هست، میتونید استفاده بکنید به عنوان یک منبع خوب کلسیم. یک غذای حکیمانه برای تأمین کلسیم بدن اشکنه کشک یا قروتی یا کاله جوش هست. چرا حکیمانه؟ به خاطر اینکه حکمای ما و اطبای ما غذاهایی که توصیه میکردن به مردم با مخلفاتی بوده که میدونستن اینها در کنار هم اثر بهتری بر روی سلامتی داره. ببینید دوستان، بهترین شرایط جذب کلسیم برای استخوان‌ها زمانی اتفاق میفته که کلسیم موجود باشه، فسفر به اندازه کافی موجود باشد، ویتامین دی موجود باشد و برای جذب بهتر ویتامین دی ما نیاز به چربی داریم. یعنی این 4 تا عنصر مهم رو در کنار هم باید داشته باشیم. این 4 تا رو در این غذا در واقع استفاده می‌کردن. کشک سرشار از کلسیم، گردو سرشار از فسفر، بعد از غذا چند تا خرما استفاده می‌کردن سرشار از ویتامین دی و این غذا رو حتما با روغن حیوانی یا روغن زیتون استفاده می‌کردن و طبخ می‌کردن که باعث جذب بهتر ویتامین دی میشه. بنابراین در ایدئال ترین شرایط ما باید این 4 تا رو در کنار هم داشته باشیم. خصوصا برای مادران باردار، خصوصا برای افراد بالای 50 سال نیاز هستش که کلسیم بدنشون رو جدی بگیرند. و اگر میخواین یک دستورالعمل ساده ای هم به شما بدم برای تأمین کلسیم بدن خودتون، فرمول 1-2-3 رو استفاده کنید. ما اسمش رو گذاشتیم فرمول 1-2-3. هر شب استفاده کنن افرادی که خصوصا بالای 50 سال هستن، شبی 1 عدد کشک، 2 گردو و 3 خرما میل بکنن. اینها تا آخر عمر به پوکی استخوان مبتلا نخواهند شد، چرا که کلسیم و فسفر و ویتامین دی شون تأمین میشه. چند تا نکته برای جذب بهتر کلسیم و فسفر برای جلوگیری از پوکی استخوان میخوام خدمت شما عزیزان بگم. ببینید دوستان، زمانی که بدن ما اسیدی بشه جذب کلسیم دچار اختلال میشه. زمانی که ما خیلی مواد غذایی اسیدی مثل لبنیات ترش، مثل ترشیجات مصرف میکنیم، جذب کلسیم اون دچار مشکل میشه. یا افرادی که دچار استرس های مدام میشن، استرس هم باعث اسیدی شدن بدن، ترشح زیاد اسید معده میشه و این اسیدی شدن بدن به مرور زمان موجب کاهش جذب کلسیم و پوکی استخوان میشود. تا اینجای ویدیو اگر خوشتون اومده حتما لایک و کامنت فراموش نکنید و با سابسکرایب کردن چنل ما و معرفی این چنل به دوستانتون در سلامتی جامعه شما هم مشارکت کنید. نکته پایانی دوستان، زندگی‌های شهری امروز به دلیل اینکه فعالیت‌های بدنی ما کم شده و اکثراً ماشینالات جای بدن انسان‌ها رو گرفته، به خاطر همین چون فشار به بدن نمیاد و استخوان‌های ما درگیر نمیشن، به خاطر همین دستور جذب کلسیم به استخوان‌ها داده نمیشه. زمانی که ما استرس وارد میکنیم به بدنمون، یعنی شوک میدیم، ورزش میکنیم، میپریم، میجهیم،
اسب سواری میکنیم، دوچرخه سواری میکنیم، این تکانها و ضربه هایی که حین ورزش به بدن ما و به استخوانهای ما میاد، مغز بلافاصله دستور میده به استخوان که خودتو محکم کن، خودتو سفت کن که این فشار داره میاره به بدن. بنابراین دستور جذب کلسیم رو صادر میکنه. پس کسانی که ورزش میکنن، خصوصا اسب سواری، خصوصا دوچرخه سواری، دویدن، اینها باعث میشه که دستور جذب کلسیم صادر بشه و کلسیم بهتری جذب بشه. بنابراین سنهای بالای 50 سال نیاز بیشتری به تحرک و ورزش دارن و این باعث میشه که جلوگیری بشه از پوکی استخوان. شاد و سرحال و سالم باشید.